بذار هر ثانیه حالت خوب باشه، بذار رفتنیا برو موندنیا بمونه، تو لبخندتو بزن انگار نه انگار. حال خوب خودتو به هیچ اتفاق و شرایط و شخصی گره نزن. بی واسطه خوب باش، بی واسطه شادی کن، بی واسطه بخند. به خدا که شک نداشته باش، تو که خوب باشی همه چی خوب پیش میره، خوبتر از اون چیزی که بخوای فکرشو کنی و بتونی تصورشو کنی. دمت گرم. اینجا کانال راز، منم فراز هستم. خوشحال و خرسند از اینکه تونستم یه 20 دقیقه نیم ساعت قبل از اینکه بخوام میکروفون رو روشن کنم آروم باشم، ذهنمو متمرکز کنم و از خدا بخوام که کمکم کنه که کاری که دارم انجام میدم درست باشه. درست از این نظر که حرفی و کلامی رو بر زبان جاری کنم که تاثیرگذار باشه. خیلی از موقعا اینو من متوجه شدم، به خدا نمیدونم تو هم درکش کردی یا نه، این که فهمیدم میلم به انجام کارهای بد و منفی به شدت زیاده. یعنی مثلا کار منفی، حالا مثلا اون چیزی که تو فکر می‌کنی نه، خیلی مثلا آقا کار منفی دیگه، مثلا شکستن رژیم، چه میدونم هر روز میری پیاده روی، امروز بگی خب نه نمیخوام برم. هر روز مثلا رژیمت رعایت کردی، بگی حالا امروز رو بری. خیلی سریع یعنی به این سمت میل دارم، یعنی بدون هیچ بهانه‌ای ذهن آماده است برای تنبلی کردن، ذهن آماده است، جسم آماده است برای انجام کارهایی که بر مبنای وسوسه و اجبار طراحی شده. حالا برعکسش تو بگو مثلا میخوای یه کار خوب انجام بدی، مثلا این کتابی که گوشه میز هست و میخوای شروع کنی به خوندن، 1 ماه 2 ماه باز نمیشه که شروعش کنی. بگو فلان کار مثبت، مثلا فلان مورد تو خونه خرابه میخوای انجامش بدی، مگه میتونی حرکت کنی به انجام این قضیه؟ و یه چیزی رو حالا من اینجوریم، اگه تو هم اینجوری که خب به من بگو که من خیالم راحت شه، من تک و تنها نیستم. این حالمو خوب میکنه این که حس کنم فقط من اینجوری نیستم. ولی جدیداً برای انجام همون حتی کارهای کوچیک یاد گرفتم که یعنی شنیدم، مشورت کردم که آقا درستش اینه که این کاری که میخوام بگم انجام بدی، دعا کن، دعا مراقبه. حتی چیزهای کوچیک، حتی کارهای خیلی کوچیک و ناچیز، اینو تکرارش کن، دعاش کن، یادداشتش کن، یواش یواش عادت میشه. و اینو واسه چی گفتم؟ اینه که قبلش که خواستم میکروفون رو روشن کنم، نیم ساعت قبلش از خدا خواستم خدایا این میکروفون رو که من دارم روشنش میکنم یه وقت روی این حساب نذاری که من به این کار عادت دارم، بر حسب عادت دارم انجام میدم. این کار ندارم 5 نفر ویو میخوره، 5000 تا ویو میخوره، 5 میلیون ویو میخوره. این پیامیه که من بنده طرح و اراده و نقشه تو هم، این برسه به دست اونی که نیاز داره برای شنیدنش. اینو رو این روال بذار من انجامش بدم، نه اینکه حالا من فراز هر روز دارم یه کاری رو انجام میدم و این از سر عادت نباشه و عشق انجام دادن به این کار در من کمرنگ نشه. اینو گفتم که بدونی اگر چیزی گوشه ای از این پیام، گوشه ذهنت قلاب شد، تو هم وظیفه داری در نقش یک نفر دیگه این سهم و نقش خودتو انجام بدی. یک نظر بهش بکن، بهش یک توجه کن و بهش بگو که زندگی با همه پستی بلندیش در حرکته، زندگی با همه بی پولی و پرپولی، با حساب کم و زیاد، با سرما و گرما درگذره. اگر قصه ای داره زنگ بزن بهش، بگو شرایط اینجوری نمیمونه، میگذره، این روزا تموم میشه. بی واسطه بهش زنگ بزن، بی دلیل بهش زنگ بزن. دنبال بهانه نباشیم برای اینکه بخوایم حال دیگران رو خوب کنیم. تمام. چیزی بود که باید میگفتم.
اگر به تازگی وارد چنل شدی، من بهت بر حسب وظیفه خیر مقدم و خوش آمد میگم و بدون که توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم. آدم عجیب غریبی هم نیستم، دانش خاصی هم ندارم، شعبده بازم نیستم، از عالم غیرم خبر ندارم. کاری که روزانه انجام میدم اینه که پیامی رو که قبلا تنهایی انجام میدادم الان به واسطه حضور تو من اینو بلندتر میگم که صدا تو میکروفون بره ضبط بشه و گوش خودم اینو میشنوه. پس خدمتی که تو داری به من میکنی از کاری که من دارم میکنم با ارزش داره. بابت این موضوع ازت ممنونم. زیاده گویی نمیکنم، چند ثانیه سکوت میکنیم تا نیت کنی. یعنی چی؟ یعنی اینکه تمرکز کنی، تجسم کنی، تصور کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگه آماده ای ببینیم و بشنویم پیام امروز رو از حافظ شیرازی. روز هجران و شب فرقت یار آخر شد، زدم این فال و گذشت اختر و کار آخر شد. آن همه ناز و تنعم که خزان می‌فرمود، عاقبت در قدم باد بهار آخر شد. شکر ایزد که به اقبال کله گوشه گل، نخوت باد دی و شوکت خار آخر شد. صبح امید که بعد معتکف پرده غیب، گو برون آی که کار شب تار آخر شد. آن پریشانی شبهای دراز و غم دل، همه در سایه گیسوی نگار آخر شد. باورم نیست ز بد عهدی ایام هنوز، قصه قصه که در دولت یار آخر شد. ساقیا لطف نمودی قدحت پر می بای، که به تدبیر تو تشویش خمار آخر شد. در شمار آر چه نیاورد کسی حافظ را، شکر کان محنت بی حد و شمار آخر شد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی، ببینیم چی دستگیرمون میشه برای امروزمون، ببینیم چه پیامی داره. این پیام حال خوبی رو میخواد بگه. صحبت از حال خوبیه، صحبت از یک بیوزنیه، صحبت از پر بودنه، صحبت از روی آب روون بودنه، صحبت از شناور بودنه. برات پیش اومده که تصور کنی توی یک رودخونه در حال گذری روی قایقی چوبی، درخت هایی که اطراف رودخونه سر به فلک کشیده و هر از گاهی نور خورشید از لابلای شاخ و برگ درخت‌ها به تو میتابه و تو با یک سرعت ملایم در حرکتی و صدای جنگل همراه با شناور بودن قایق برای تو حتما همتون تصور کردین یا فیلمی ویدیویی توی سوشال مدیا جایی رو دیدید و خودتو یک لحظه توی این حالت تصور کن بدونی که پارو بزنی این در جریانه. یک همچین حال و هوایی داره این غزل. همه چی خوبه، جنگ تموم شده و شیراز دوباره امن و امانه. میگه که باد بهاری وزیدن کرده و جای سرما و باد زمستون رو گرفته. حافظ خدا رو شکر میکنه که گل در اومده، صبح شده و شب سیاه به پایان رسیده. روز هجران و شب فرقت یار آخر شد، زدم این فال و گذشت اختر و کار آخر شد. میگه زمان دوری و شب جدایی یار به پایان رسیده. میگه که خودم فالی زدم و همون موقع ستاره بخت دیدم توی آسمون چشمک زد و عبور کرد و کار فراق
پایان گرفته، دوری به سر اومده. آن همه ناز و تنعم که خزان میفرمود عاقبت در قدم باد بهار آخر شد. میگه اون خزون با اون رنگ و لعابی که داشت، با اون رنگ‌های زیبایی که رقم میزنه، با اون تکبر و فخر فروشی، میگه که پاییز سر اومده و تمام اون حال و هوا زیر گام‌های باد بهاری تموم شده. پس بهت تبریک میگم چنین فالی رو، هر نیتی که در سر داری. توی بیت 7 میگه ساقیا لطف نمودی قدحت پرمی باد، که به تدبیر تو تشویش خمار آخر شد. داره تشکر میکنه از ساقی، از کسی که به وسیله اسبابی که در دست داره این قابلیت رو داره که تشویش و نگرانی رو از حافظ بگیره. کار طبیب رو میکنه و قدح کار دارو. میگه موقعی که خمار هست، خمار شراب هست، میگه تشویش داره و شوریدگی در سر داره که با دیدن ساقی، نه حتی با نوشیدن ها، با دیدن ساقی حالش خوب میشه، اون تشویش از بین میره. حتی هنوز ننوشیده، فقط رخ ساقی رو دیده. میگه به کرم تو انشالله که این حال من خوب میشه و تو هم همیشه جامت پر باشه، میت لبریز باشه از این حال خوبی که داری به من میدی. تو بیت 8 که میگه در شمار ارچه نیاورد کسی حافظ را، شکر کان مهنت بی حد و شمار آخر شد. یه پرانتز باز میکنم اینجا، سرنخ ماجرا رو فراموش نکن. خیلی از مواقع ما انسان ها توی زندگیمون کاری رو انجام میدیم، نمیتونم بگم گناه، چون گناه برای هر کسی تعریف، چارچوب و استاندارد خاصی داره، اونم با توجه به عقاید هر کسی کاملا شخصیه، ورود نمی کنیم. کاری رو روزی تو زندگیت انجام میدی که درست نیست و خودت هستی و خودت، خدا نکنه که نسبت به کاری آگاه بشی و بدونی درست نیست، ولی از سر اجبار، از سر وسوسه، از سر نقص اخلاقی تو اونو انجامش میدی. اون موقع است که دیگه عذابه، اون موقع است که دیگه روحت بیدار شده، وجدانت بیداره و تو آزار میبینی، به نوعی خودآزاری میکنی، انجامش ندی پریشونی، انجامش میدی پشیمونی و بارها و بارها یک کاری رو تکرار میکنی و به دنبال و انتظار یک نتیجه متفاوت داری، ولی باز همون میشه. عین دیوانگیه. پرانتز رو اینجا میبندم، برمیگردیم به بیت 7 که الان گفتم. داره از ساقی تشکر میکنه که پیالش پر از شرابه و این شراب وسیله یکی از خماری در بیاد، از اون حال خراب بیرون بیاد. و همه حافظ رو به رندی میشناسیم، به کسی که حالا یا لاابالیه یا اینکه همش در هوای نفس خودش غوطه بره و صحبت از شراب و می و یار و لب معشوق میکنه، ولی تو بیت 8 خیلی چیزا دستگیر اون میشه به نظر من. در شمار ارچه نیاورد کسی حافظ را، شکر کان مهنت بی حد و شمار آخر شد. میگه با اون حالت شوریدگی که دارم، با اون حال وضع نزاری که دارم، حال خراب و مسیحی که دارم، میدونم کسی حافظ رو دیگه به حساب نمیاره.
خودم از خودم انتظار ندارم، چه برسه دیگه بقیه از من انتظار داشته باشن. شما اگر این حال بد رو از من میبینی، من خودم هزاران حال بد از درون خودم انتظار دارم که اصلا دیگه به چشمم نمیاد شما دارید چی به من میگید. میگه ولی باز با این حال خدا رو شکر که با همون شراب، همین حال بدی که توی حالت واقعیت و حالت پاکی که دارم و میتونم فراموش کنم، چون اگر اینو ننوشم نمیتونم اونو فراموش کنم، اون درد رو تحمل کنم. آگاهی رنجم میده، وجدان بیداره. بیا با هم دیگه بریم ببینیم چیزی دستگیرمون میشه برای امروز من و تو. پیام بهت میگه که سختی زیاد کشیدی، اما اینم بدون که شاید موفقیتی حاصل نشده، اما حداقلش اینه که اون شرایط، غم و اندوه تموم شده و خوش به سعادتت که خورشید بخت و اقبال بالای سرت تو آسمونته. یه مقدار صبر و چاشنی زندگیت کن، یک کمی تاب بیار شرایطو که رمز موفقیت در همینه. کسانی بودن که توی زندگی یا بهت طعنه زدن یا فخر فروشی کردن یا هر چیز دیگه ای به نوعی آسیب دیدی ازشون، میگه اونو فراموش کن. الان وقتیه که همه نگاه ها سمت توه. هرچه ایمانت بیشتر باشه راحت تر میتونی با مشکلاتت رو به رو بشی، راحت تر میتونی بر اونها غلبه کنی. پس صبر پیشه کن و بدون که همه چی اوکی میشه. هر نیتی که داشتی برات مبارک میبینم رفیق. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. اینم بدون هرچی تو زندگی بیشتر شاد باشی، درهای موفقیت بیشتری به روت باز میشه و موهبت‌های بیشتری نصیبت میشه و فقط بدون که خودت مسئول زندگیت هستی. امیدوارم که خدا کمکت کنه همیشه فرکانس ذهنت روی امید، روی شادی تنظیم باشه. سیگار نکش، الکل مصرف نکن، موزیک خوب گوش بده و عاشقی کن. پوینده باشی و پایدار.